یارکی هست مرا سرو قد و غنچه دهان، سیم تن صاف بدن سیب زغن شهد زبان. واله لاله رویش شده نسرین و سمن، بنده خلق نکویش شده حور و غلمان. سرو بر طرف چمن نیست چو قدش موزون، ماه بر اوج فلک نیست چو رویش رخشان. فتنه‌گر مست به آزردن جانها چابک، جلوه‌گر شوخ به خون کردن دلها چغان. جان چه باشد که نسازیم براهش صدقه، سر چه باشد که نگوییم به پایش قربان. از نگاهی که به ناگاه به عاشق فکند، می برد صبر و قرار و دل و دین و ایمان. ناله در پیش تو عینی نکند پس کی کند، شده بیچاره ز درد و غم عشقت خفقان.